بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. گاهی نیاز است که همه چیزایی که شما فیلتر یا تصفیه کردین به حیث یک نمونه رو محفوظ کنیم و بارها از استفاده کنیم. میشه که چند دقیقه بعد باز آمر بخش ما بیاید و بگه که فقط ما میخوام بی بی ای رو ببینم یا بی سی اس رو ببینم سمستر اوله و چیزایی است که روزمره من میرم فیلتر میکنم، پس چرا این رو ذخیره نکنم؟ حال سوال اینجاست که چگونه ذخیره میشه و کدام آپشن است خود برم. شما در ویدیو قبلی دیدین که بخش فیلترشون آن و آف میشه. کنترل شیفت ال و کنترل شیفت ال آن و آف، و اگر شما نو آمدید در ویدیو دوباره آن آف کرده میتونید کنترل شیفت ال آن و آف. و حال موضوع قرار است از بخش شیت ویو که شما دیدین قبلا غیر فعال بود. دلیل این است که فایل باید سیو شد، یعنی فایل شما باید سیو کنین، اما در کجا؟ در بخش ون درایو باید سیو کنین و در خود دیسک رید استاپ شما کار نمیته و ون فعال نمیشه. و مطمئن شوین که شما از آفیس 365 استفاده میکنین یا آفیس 2021 دیگه جایی فعال نمیشه. خب حال میم سر اصل موضوع. فرض مثال دیگه من کلیک ماوس میکنم و قرار است که بگیم که فقط ما میخوایم که بخش ماستر دیگریز نشان بدیم، پس ببین که اینجا من ام نشته کنم و فقط اوکی درش کنم، یعنی ماستر دیگریز من میخوام نمایش بدم به شکلی. و حالی سیستم میخوام محفوظ کنم، در شیت ویو میرم و نیو شیت ویو رو انتخاب میکنم و حال پس میم دیگه کلیک ماوس و در شیت ویو دوباره دفالت کلیک ماوس میکنم. اما قبل از اینکه در دفالت برم ازم میخوام پرسان کنه ایده آیا میخوای سیو کنی؟ من میگم ماستر دیگری و کیپ استفاده میکنم. به اینکه دوباره کلیر کنیم و سیستم کلیر ساده است دیگه، پس بیاین کلیر استفاده کنیم و همچنین در هوم اگه آمدین در بخش فیلتر اینجا کلیر هم داریم و پاک کرده میتونیم. یک چیز که از یادم نره، اگر شما فرض مثال از جا یک فیلتر اپلای کردین، فرض مثال در اینجا گفتیم بی بی ای را غیر فعال کنم، بی سی اس غیر فعال کنم، اوکی، و ریکارد نو اینجا داشته باشیم، مثلا ریکارد نمبر 14 و شخص به نام احمد دیگه بیا و از بی سی اس باشه و حال ما میخوام بی سی اس دوباره فیلتر شود، نیاز نیست که دوباره فعال غیر فعال کنیم، بلکه ری اپلای استفاده کرده میتونیم که فیلتر شود. خب میریم توی بخشی که نیاز بود که کار کنیم در شیت ویو. حال ما میتونیم که ماستر دیگریز سلکت کنیم که فقط MIT رو ببینیم و دوباره ما در شیت ویو پس دفالت سلکت میکنیم و در عین حال فرض مثال ما فیلتر از کلیر کنم، کلیر فیلتر، و میرم سر مورد بعدی، میم در قسمت اگزامینیشن مانت و در اگزامینیشن مانت ما میگم فرست کوارتر، یعنی جنوری، فروری و مارچ در اول میخوایم برم. پس در اینجا همچنان باید سورت کنم A to Z و Z to A. اینو شما قبلا هم دیدین که این کار اینجا نمیشه، در کاستم سورت باید رفته شد و در مانت خب میفهمین که ماه هست، پس از لیست جنوری تا فروری رو سلکت کنین، اوکی و حال جنوری تا فروری و حال نیاز است که من فقط تا بخش مارچ ببینم مطابقی غیر فعال کنم، پس فقط دیگه لیست باز میکنم، همیشه غیر فعال، فقط جنوری رو فعال میکنم و فروری رو فعال میکنم و مارچ فعال میکنم، 3 ماه فعال کردم و حال اوکی درش میکنم. و حال همین ما رو میخوام سیو کنم، کلیک ماوس میکنم دوباره دیگه در شیت ویو و دوباره میرم سر نیو شیت ویو که خودش سلکت میشه و حال اگر من دوباره فیلتر اگر کلیر کنم حتما از من اوکی کنم زی ما اندو کنم و بریم سر باز دفالت کلیک ماوس کنم و از من سیو بخواید اینجا و نشون میکنم فرست کوارتر و ادش میکنم. حال که اد کردم حال کارم بسیار ساده است و نیاز نیست که در این دما تشویش داشته باشم که چیکار میشه چیکار نمیشه. کلیر میکنم و حال در جمع و میره فرض سال روزی میرسه که من بیام میره سورت کنم A to Z Z to A، میگم پروگرام های ماستر دیگریز نشان بده، میرم سر ماستر دیگریز دیگه کلیک ماوس میکنم برش میگه که به من نشان بده فرست کوارتر. پس قسمی که نیاز هست شما فیلترهای خود سیو کرده میتونید و چگونه سیو کردین شما دیدین که اول فایل با سیو شد در بخش ون درایو و سپس آپشن شیت ویو بتون فعال میشه و هر گزینه‌ای که نیو دارین شما میتونید که دوباره ذخیره کنین و اگر دفالت سلکت کنین نمای قبلی میشه از سلکشن مبره و شما میتونید که دوباره کلیر استفاده کنین. و یک چیز دیگه فراموش نشه، اگر کدام شیت ویو رو شما میخواین ریموو کنین و یا اد میکنین یا تغییر میتین، پس شما آپشن دیگه دارین. در آپشن همیشه شما رینیم کرده میتونین، دوپلیکیت هم میشه که کاپیش براتون بیاد یا دیلیت شه یا حتی میتونین که سویچش کنین، فرض کنید در ماستر دیگری از این سویچ کنین نمایش بدین و پس میم سر باز آپشن و میگم نه به ما فرست کوارتر نشان بده سویچ تو در فرست کوارتر رفته میتونه.
خب این بود چند آپشن بخشی از فیلتر. امیدوار هستم فهمیده باشین و ویدیو آموزشی فیلم خوشتون آمده باشه. لایک و سابسکرایب کنین.